به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قسمت دوم از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن نوشته دکتر جو دیسپنزا رو با شما به اشتراک میذارم. تا انتهای ویدیو با من باشید. فعال کردن غده پینئال. من سالها عمر خود را صرف بررسی غده پینال کردم و با محققینی که راجع به متابولیت ها و بافت این غده تحقیق می کنند حرف زدم. تلاشم بر این بود که یافته های خود را به برخی از اسرار باستانی ربط دهم. یکی از این پژوهش ها به طور خاص نظر مرا به خود جلب کرد. غده پینئال نوعی مبدل نورواندوکرین است که ملاتونین را ترشح می کند. ملاتونین مسئول تنظیم ریتم‌های فیزیولوژیک شبانه روزی است. به تازگی نوعی فرایند معدنی سازی زیستی در غده پینئال انسان بررسی شده است که طی آن بلورهای کوچکی به طول کمتر از 20 میکرون تشکیل می شود. این بلورها به لطف ساختار و ویژگی‌های پیزوالکتریکی خود مسئول سازوکار تبدیل الکترومکانیکی زیستی در غده پینئال هستند. درک این متن کمی سخت است، اما بیایید آن را به دو نکته معنادار و مهم تجزیه کنیم. کلمات کلیدی که در این متن ویژگی‌های پیزوالکتریکی و مبدل هستند. نکته اول این است که اثر پیزوالکتریک زمانی رخ می‌دهد که به برخی مواد خاص فشار اعمال کنیم و این تنش مکانیکی یک بار الکتریکی تبدیل می‌شود. به بیان ساده، غده پینئال حاوی بلورهای کلسیت است که از کلسیوم، کربن و اکسیژن تشکیل شده اند و به لطف ساختار این اثر را از خود نمایش می‌دهند. غده پینئال درست مانند یک آنتن می تواند از نظر الکتریکی فعال شود و میدانهای الکترومغناطیسی تولید کند. نکته دوم این است که درست همانطور که آنتن فرکانس یا ریتم برابری با فرکانس سیگنال ورودی تولید می کند، غده پینئال نیز می تواند اطلاعات موجود در میدانهای الکترومغناطیسی نامرئی را دریافت کند. از آنجا که تمام فرکانس ها حامل اطلاعات هستند، زمانی که آنتن دقیقاً به سیگنال میدان الکترومغناطیسی متصل شود، پس باید راهی وجود داشته باشد که بتوان این سیگنال را به پیامی معنادار تبدیل کرد. کار مبدل هم همین است. مبدل همان چیزی است که سیگنال را از یک صورت انرژی به صورت دیگر تبدیل می کند. لحظه‌ای به اطراف خود نگاه کنید. فضایی که در آن نشسته اید پر از امواج الکتریکی، امواج تلویزیونی، رادیویی و بیسیم است که همگی طیف‌های فرکانس مختلف انرژی الکترومغناطیسی نامرئی هستند. نمی توانید هیچ یک از این سیگنال ها را با چشم خود ببینید، اما با این حال این امواج وجود دارند. برای مثال آنتن تلویزیون سیگنال های تلویزیونی را برای تلویزیون شما دریافت کرده و سپس این سیگنال ها به تصویری بر روی صفحه تلویزیون تبدیل می شوند. وقتی رادیوی خود را روی موجی از ایستگاه FM تنظیم می کنید، در عمل آنتن خود را روی فرکانس الکترومغناطیسی خاصی تنظیم می کنید. سپس اطلاعات موجود در این طیف فرکانس به یک سیگنال منسجم تبدیل می شود که همان موسیقی است که از رادیوی شما پخش می شود. تحقیقی که به آن اشاره کردم بیان می کند که غده پینئال یک مبدل نورواندوکرین است و می تواند سیگنال های درون مغز را دریافت و تبدیل کند. وقتی غده پینئال در مقام مبدل ظاهر می شود، می تواند فرکانس های بالاتر از واقعیت مکان زمان سه‌بعدی ما را دریافت کند.
وقتی غده پینه‌آل فعال شد، می تواند روی ابعاد بالاتری از این مکان و زمان تنظیم شود. ابعادی که در فصل قبل آن را قلمروی زمان مکان نام نهادیم. درست مانند تلویزیون، غده پینه‌آل هم می تواند اطلاعات سوار بر آن فرکانس ها را در ذهن ما به تصاویر شفاف و تجربیات متعالی فراواقعی و واضح تبدیل کند. مانند همان چشماندازهای چند حسی عمیقی که در زبان ما نمی گنجد. درست مانند تماشا کردن یک فیلم آیمکس چند بعدی. شما شاید در اینجا با خود بگویید حالا که این غده کوچک درون سر من قرار دارد، چطور میتوانم بر بلورهای داخل آن فشار مکانیکی وارد کنم، اثر پیزوالکتریک ایجاد کنم و غده پینه‌آل خود را فعال سازم تا مانند آنتن عمل کند؟ و این آنتن چطور میتواند فرکانس ها و اطلاعات فراتر از ماده و نور را دریافت کند تا بتواند این امضاهای الکترومغناطیسی را به تصاویر معنادارتری تجربه کند که شبیه تجربه متوالی در ورای این واقعیت سه‌بعدی باشند. باید برای فعال کردن غده پینه‌آل 4 اتفاق مهم بیفتد. در اینجا به 3 مورد از آنها اشاره خواهم کرد و سپس در زمان یادگیری مراقبه مورد 4 را هم آموزش خواهم داد. 1. اثر پیزوالکتریک. برای درک اثر پیزوالکتریک در غده پینه‌آل ابتدا به توضیح بلورهای کلیسی می‌پردازیم که در شکل 4-12 نشان داده شده‌اند. این مواد بلورهای بسیار ریزی هستند که طول آنها حدود بین 1 تا 20 میکرون است. یعنی اندازه این بلورها بین 1/100 تا 1/4 ضخامت موی سر انسان است. اغلب این بلورها 8 ضلعی، 6 ضلعی و لوز وجه هستند. همانطور که در فصل 5 آموختیم، هدف از تکنیک تنفسی که قبل از مراقبه ها استفاده می کنیم این است که انرژی پتانسیل ذخیره شده به منزله احساسات را از 3 مرکز پایینی انرژی بدن آزاد کرده و از این طریق ذهن را از بدن بیرون بکشیم. وقتی عمل دم را انجام داده و عضلات داخلی بدن را منقبض می کنیم، نفس را از میان دو راه تا بالای ستون فقرات و بالای سرمان دنبال می کنیم و سپس آن را نگه داشته و این عضلات را منقبض می کنیم. در واقع در حال بالا بردن فشار درون نخاعی هستیم. همانطور که گفته شد، این همان فشار داخلی است که وقتی به احشای درونی خود وارد می کنیم ایجاد می شود. درست مانند زمانی که نفس را حبس می کنیم و جسم سنگینی را بلند می کنیم. کلمه پیزوالکتریک از ریشه یونانی پیژن به معنای فشردن یا فشار دادن و پیزو به معنای فشار مشتق شده است. پس اتفاقی نیست که از شما می‌خواهم نفس خود را حبس کنید و عضلات داخلی را فشرده نگه دارید. وقتی چنین می‌کنید، مایع مغزی نخاعی را به سمت غده پینه‌آل هدایت کرده و بر آن تنش مکانیکی اعمال می‌کنید. این تنش مکانیکی به بار الکتریکی تبدیل می شود و در حقیقت سبب می شود بلورهای غده پینه‌آل فشرده شده و اثر پیزوالکتریک ایجاد شود. بلورهای غده پینه‌آل در واکنش به تنشی که شما به آنها وارد می کنید بار الکتریکی ایجاد می کنند. یکی از ویژگی‌های منحصر به فرد اثر پیزوالکتریک این است که برگشت پذیر است. یعنی موادی که خاصیت پیزوالکتریکی مستقیمی را دارند، همان بلورها اثر پیزوالکتریک معکوس را نیز از خود نشان می‌دهند.
وقتی بلورهای داخل این غده فشرده شده و بار الکتریکی ایجاد کردند، افزایش میدان الکترومغناطیسی ساطع شده از غده پینئال باعث انبساط بلورهای درون آن می شود. وقتی بلورهای تولید کننده میدان الکترومغناطیسی به آستانه خود رسید و دیگر نتوانستند بیشتر منبسط شوند، آنگاه منقبض شده و جهت میدان الکترومغناطیسی برعکس می شود و به درون به سمت غده پینئال جریان می یابد. زمانی که میدان الکترومغناطیسی به بلورهای غده پینئال رسید، دوباره آنها را فشرده کرده و میدان الکترومغناطیسی دیگری را ایجاد می کند. این چرخه انبساط و تغییر جهت میدان سبب ایجاد یک میدان الکترومغناطیسی ضرباندار و مداوم می شود. حالا نگاه دقیقی به شکل 12-5 بیاندازید. در مورد حرکت مایع مغزی نخاعی در همین تنفس در فصل 5 سخن گفتیم. هنگامی که این مایع وارد مغز شد، از طریق کانال مغز بالا رفته و از فضای بین ستون فقرات و نخاع عبور می کند. سپس در 2 جهت جریان می یابد. جهت اول به سمت بطن چهارم و سپس بطن سوم است. وقتی مایع مغزی نخاعی از بطن چهارم به بطن سوم می رود، از مسیر یا کانال باریکی رد می شود. درست در عقب بطن سوم غده کوچکی به نام غده پینئال قرار دارد. غده‌ای که به اندازه 1 دانه برنج است. مسیر دوم به سمت عقب مخچه و به سمت دیگر غده پینئال است، یعنی کل غده توسط مایع تحت فشار محاصره می شود. با افزایش فشار درون نخاعی، حجم بیشتری از مایع به درون بطن سوم و نیز غشای اطراف مخچه وارد می شود. سپس نفس را حبس می کنید و خود را منقبض می کنید. این حجم اضافی از مایع فشاری را از هر دو طرف بر بلورها وارد کرده و سبب فشرده شدن آنها می شوند و اثر پیزوالکتریک را ایجاد می کنند. این اولین رویدادی است که باید برای فعال شدن غده پینئال رخ دهد. وقتی از طریق بینی عمل دم را انجام می دهیم و در عین حال عضلات داخلی خود را منقبض می کنیم، در حقیقت سرعت جریان مایع مغزی نخاعی را به سمت مغز افزایش می دهیم. زمانی که حرکت انرژی به بالای سرمان را دنبال می کنیم و سپس نفس خود را حبس کرده و فشار وارد می کنیم، فشار درون نخاعی را افزایش می دهیم. این افزایش فشار باعث می شود مایع مغزی نخاعی از طریق مجرای کوچکی از بطن چهارم به سمت بطن سوم جریان یابد. به جهت فلش ها دقت کنید. در عین حال مایعی که در اطراف مغز در گردش است، سبب فشرده شدن بلورهای غده پینئال می شود. تنش مکانیکی وارد شده باعث تولید بار الکتریکی در غده پینئال می شود و اثر پیزوالکتریک را به ارمغان می آورد. پس عجیب نیست که از شما می‌خواهم نفس خود را حبس کرده و عضلات را منقبض نمایید و تعجبی ندارد که اصرار دارم این فرایند را مدام تکرار کنید. اگر این حبس نفس و انقباض عضلات را تکرار کنید، با هر چرخه تنفسی که انجام می دهید، ویژگی های پیزوالکتریک غده پینئال را فعال می کنید. هرچه بیشتر این کار را انجام دهید، سرعت چرخه های انبساط و انقباض میدان الکترومغناطیسی را در ثانیه بیشتر می کنید و در نتیجه ضربان‌های میدان سریعتر می شود. حال غده پینئال به یک آنتن ضرباندار تبدیل شده است و می تواند فرکانس‌های الکترومغناطیسی سریعتر و ظریف‌تری را دریافت کند. به به، چقدر این توضیح عالی بود و ما
خب شنیدیم و میدونیم که غده پینئال و چشم سوم باعث خیلی از اتفاقات درون زندگی انسان میشه و اینکه میگن روی باز شدن چشم سومتون کار کنید. همه اینا رو در موردشون میدونیم، شنیدیم و خیلی دلمون میخواد که فعالش کنیم. خیلی از عزیزان میگن که دلشون میخواد چشم سومشون رو فعال کنن. الان توی این قسمت ذره ذره نحوه کار کردن با غده پینئال رو داریم از طریق آموزه‌های ارزشمند دکتر جو دیسپنزا یاد میگیریم. عزیزای دلم، چون که نمیخوام بار این قسمت زیاد بشه و کاملا متوجهش بشیم و حتی شاید لازم بدونید که یک بار دیگه مروری داشته باشید درباره این قسمت، پس این قسمت رو من به پایان میرسونم و به امید خدا مراحل بعدی رو که مرحله 2، 3 و مرحله 4 رو هم که در حین مراقبه دکتر جو دیسپنزا گفتن آموزش میدن رو در قسمت‌های بعدی با شما عزیزان به اشتراک میذارم. به نظر من همین انقباض‌ها رو تمرین کنید. آموزه های دکتر جو دیسپنزا رو توی همون فصل 5 فکر کنم گفتن که انقباض عضلات از چاکرای اول، یعنی دقیقاً از استخوان دنبالچه که انتهایی ترین استخوان ستون فقرات هست، از همون قسمت ما این انقباضات رو باید تمرین کنیم. یه توضیح در رابطه با انقباضات میدم که شما دقیقاً زمانی که خیلی عذر میخوام احساس میکنید که مدفوع دارید و داره بهتون فشار میاد و سعی میکنید که عضلات خودتون رو منقبض کنید و نگه دارید خودتون رو، دقیقاً تمرینتون باید به همین حالت باشه. عضلات اول مربوط به چاکرای اول، چاکرای دوم که 4 بند انگشت زیر نافتون هست، یعنی مربوط به عضله دقیقاً برای خانم ها میشه در قسمت رحمشون، همون قسمت رو باید منقبض کنن. چاکرای سوم، چاکرای چهارم و به همین ترتیب این عضلات رو منقبض میکنید و انرژی رو ذره ذره بالا میدید، میرسونید به چشم سوم، متمرکز میشید، نفستون رو حبس میکنید، احساس میکنید که این انرژی در قسمت چشم سوم شما در حال چرخش هست و بعد با بازدم اون هوا رو از بدن خودتون خارج میکنید. این تمرین رو پیشنهاد میکنم که حتما مدام انجامش بدید و بعد ببینید چه اتفاقات خاص و عجیبی توی زندگیتون میفته. عزیزای دلم، شما لایق عالی ترین ها و بهترین زندگی هستید و به خاطر همین باید تمام تلاشمون بر این باشه که روز به روز سطح آگاهیمون رو بالاتر ببریم و در نهایت با عشق بهتون میگم که یادتون نره خیلی خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.